تا حالا به این فکر کردی بلاکچین یعنی چی؟ همش توی رمزارز و بیت کوین و تتر و اینا راجع به بلاکچین میشنویم ولی چیز روشنی نیست برامون. فقط میدونیم یه فضایی هستش که بهش میگن بلاکچین. توی این ویدیو میخوایم راجع به بلاکچین و نحوه کارکردش و تاریخش و اینا صحبت کنیم. در ادامه با من همراه باشید. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تا انتها نگاه کن چون مسئله خیلی مهمیه. چون اگه بخوای تو این بازار کار کنی یا هر کاری بکنی مثل خرید فروش NFT، خرید فروش ارز، ترید، ایردراپ میخوای بزنی یا میخوای توی بات‌های تلگرامی فعالیت کنی یا حتی اصلا میخوای یک ارزی بخری بذاری تو کیفت باشه، اصلا نمیخوای وارد این وادی بشی، فقط میخوای که یه ارزی رو نگه داری، مثل تتر مثلا بریزی تو کیفت داشته باشی، بیت کوین بریزی تو کیفت داشته باشی. این در هر صورت شما باید بلاکچین رو بشناسی، راجع به بلاکچین اطلاعات داشته باشی. با چشم بسته نمیشه وارد این بازار شد. یعنی اونجوری که حالا دارن میگن خیلیا، حالا فقط اینستاگرامر ایرانو نمیگم، خارج هم همینه، همه جای دنیا همینه، سعی میکنن که آدما رو بکشونن تو این قضیه، مثل کاری که باتای تلگرام میخواستن بکنن. حالا تلاششون واقعا ستودنیه، باعث شدش که این بازار یه مقدار جون بگیره، ولی خیلی این تو این بازار متضرر شدن چون اطلاع نداشتن که باید چی کار کنن، فقط میخریدن میفروختن. حالا هر کاری که میکردن خیلیشون داشتن ضرر میکردن یا خیلی اومدن این وسط کلاهبرداری کردن. اگه اطلاعات داشته باشی در مورد بلاکچین، از این به بعد ویدیوهای من اگه ببینی خیلی راحت‌تر متوجه میشی، خیلی هم خیالت راحته. برای که گول هر چیزی رو نمیخوری، تو متوجه میشی که بلاکچین چطور داره کار میکنه، پس یه سری چیزایی که دارم میگن روش امکان پذیر نیست یا مثلا ریسک داره. این چیزا رو دوست دارم بدونی شما. پس این ویدیو رو با دقت نگاه کن از این به بعدشو. و اینکه یه مسئله دیگه هستش، بلاکچین رو در نظر بگیرید مثل اینترنت خودمون و چیزی که هست بلاکچین رو در نظر بگیریم مقایسه کنیم با اینترنت خودمون. حالا اینترنت خودمون یه چیزیه که ما از خیلی سال پیش داریم باهاش کار میکنیم و یه چیز عادیه واسمون، ولی اینم بالاخره یک انقلابی بوده تو زمان خودش، یک رویه‌ای داره، یه سیستمی داره. خلاصه شما الان این ویدیو رو دارین میبینین، اگه بلد نبودین با اینترنت کار کنین، نمیدونستین اینترنت چیه، مخصوصا ما تو ایران که حالا از فیلتر شکن هم استفاده میکنیم، خیلی اطلاعاتمون به نسبت بعضی کشورها بیشتره. اگه نمیدونستید چطور گوشی تو وصل کنی یا کامپیوتر تو وصل کنی به اینترنت، به مودم، بعد فیلتر شکن بزنی بیای تو یوتیوب پلی کنی، این چیزا رو اگه نمیدونستی خب الان این ویدیو رو نمیدیدی. بلاکچین هم همینه، شما اگه مفاهیم اولیه بلاکچین رو ندونی، وارد بازار بشی، سردرگم میشی. بلاکچین یعنی زنجیره‌ای از بلاک ها، اسمش روشه. چین یعنی زنجیر، بلاک هم یعنی بلاک، بلوک، زنجیره از بلاک ها که به هم دیگه وصل هستن. هر تراکنش که انجام میشه، هر خرید و فروشی که انجام میشه، یه بلاک تشکیل میده. این بلاک ها نمیتونن، قابل تغییر نیستن. یعنی اگر یک بلاک رو بتونه کسی تغییر بده، کل این زنجیره به خطر میفته. اینا بلاک ها به صورت زنجیر به هم دیگه وصل هستن و همینطور ادامه پیدا میکنه. سالها قبل از بیت کوین خیلی در تلاش بودن که یک ارز بسازن، یک ارزی بسازن که وابسته به هیچ کشوری نباشه، وابسته به نهادی نباشه، ولی نتونسته بودن. تا اینکه گروه یا فردی به اسم ساتوشی ناکاموتو اومد این کار انجام داد که همون خالق بیت کوین هستش، که هیچ کس روی اون نمیتونه نظارت داشته باشه یا اونو کنترلش کنه، بالا ببرش، پایین بیارش، یا اینکه بخواد تعیین کنه که به چه فردی چقدر میرسه. خلاصه یک دفتر کلیه که عمومیه، همه بهش دسترسی دارن، اما هیچ کس نمیتونه به تنهایی اونو کنترلش کنه. اولین استفاده عمومی از بیت کوین سال 2008 بودش که همون ساتوشی ناکاموتو اونو آورد توی دنیا و عملیش کرد. حالا کسی اون موقع زیاد بهش بها نمیداد. هدفش این بودش که یه سیستم مالی بسازیم بدون اینکه هیچ فرد یا نهادی بتونه اونو کنترل کنه و زیر نظر داشته باشه اونو. حالا چطوری این سیستم کار میکنه؟ هر بار که یک تراکنش انجام میشه، خرید، فروش، انتقال، هر کاری که توی شبکه انجام میشه، یه بلاک براش ساخته میشه. برای اون بلاک یک هش ساخته میشه. احتمالاً شنیدین هش ریت دستگاه‌های ماینینگ و اینا. هش یک جور امضای دیجیتاله. بعد هزاران کامپیوتر وصل میشن به اون شبکه، مثل دستگاه ماینینگ و اینا، حالا جزو کامپیوتر حساب میشه. صحت اون تراکنش رو میسنجن، تاییدش میکنن.
این میشه امنیت و شفافیت بالا، یعنی همه میتونن تراکنش رو ببینن، میتونن پیگیریش کنن، ولی نمیفهمن که این تراکنش مال کیه و به کی داره انتقال پیدا میکنه. فقط میتونی ببینی این امضای دیجیتال یا همون هش، همون بلاک از یه جایی منتقل شده به یه جای دیگه و میشه بررسیش کرد دیگه. همین بلاکچین امروز دیگه فقط برای رمزارزها نیست، خیلی کارا میکنن، مثل بازی کامپیوتری، مثل رایگیری، مثل قراردادایی که میخوان خیلی مطمئن باشه، یا ثبت اسناد و اینجور چیزا. خلاصه هر جا نیاز به امنیت و شفافیت باشه بلاکچین وارد میشه، اونجا میتونه کار خودشو درست انجام بده. حالا مزایاش چیه؟ امنیت بالا داره، شفافیت داره، حذف واسطه داره، یعنی نه بانکی اونجا دخیله نه نهادی اونجا دخیله، خودش کار میکنه با تلاش مردم، یعنی یه نفر ماین میکنه، یه نفر ترید میکنه، یه نفر هولدش میکنه، خلاصه این ارز خودش داره پیش میره. در صورتی که الان مثلا بانک مرکزی خودمون در نظر بگیریم $1 رو نمیتونه کنترل کنه و همش یا به نفع خودشونه، حالا سیستم دیگه بالاخره. خلاصه اینجا کسی نمیتونه روش نظارت داشته باشه، همون مردم دارن کنترلش میکنن، قیمتش بالا میره، افزایش پیدا میکنه، سود میکنن، ضرر میکنن، همه چی با خودشونه. ولی حالا چالشاش چیه؟ اینکه هر کشوری اونو به رسمیت نمیشناسه، یعنی ازش استفاده نمیکنه و مصرف برقش بالاست، مصرف انرژیش کلا بالاست و اینکه سرعت انتقالش یه مقدار پایینه. یعنی حالا مثلا شاید تو تتر یه مقدار مثلا اوکی تر باشه رو شبکه مثلا BP20 BNB و اینا، ولی مثلا یه بیت کوین رو بخوای رو شبکه خودش انتقال بدی یه مقدار بعضی وقتا طول میکشه اگه شبکه شلوغ باشه. اینم باز بستگی داره به اون سیستمایی که به شبکه‌ها وصل هستن، ماینرایی که بهشون وصلن. ماینرها همین کارو میکنن، روند انتقال ارز رو زیاد میکنن. واسه همینه که مثلا یه پاداشی میاد یعنی پول در میارن ماینرها، پولشون از این راهه، میان اون پردازش رو انجام میدن، از انرژی خودشون مصرف میکنن، یعنی برق خونه خودشون، کارگاه خودشون رو میذارن، هزینه میکنن. از اون طرف هر بلاکی که پردازش میشه یه مقدار بینه یه درصدی پاداش میرسه. اینجوریه که ماینرها درآمد میتونن داشته باشن. حالا یکم شفافترش کنیم، یه مقدار مثلا قابل لمس‌تر بشه. مثلا شما شرکت گلرنگ رو در نظر بگیر. الان دیگه گلرنگ خیلیاتون میدونید فقط یک برند شوینده و شامپو و اینا نیست، شده یه هولدینگ، زیر مجموعه‌اش کلی برند داره، همینجور که الان داریم میبینید. و حالا گلرنگ چند تا فروشگاه هم داره، مثل فروشگاه فامیلی، مثل فروشگاه کوروش. اینا دارن بر بستر، اگه مثلا گلرنگ هولدینگ گلرنگ رو در نظر بگیریم، بلاکچین یه بستر دیگه، روش همه چی دارن کار میکنه، یعنی بیت کوین داره روی اون کار میکنه. خرید فروش NFT، باتای تلگرام، گیفتایی که الان تو تلگرام داره خرید و فروش میشه، بازیای کامپیوتری که وابسته به بلاکچین هستن، اینا همشون روی یه بسترن دیگه. اگه در نظر بگیریم گلرنگ بستره، فروشگاه‌های فامیلی و کوروش میشن دو تا از این اکوسیستماش، دو تا از این درگاهاش. اکوسیستمشون هم حالا اینجوریه که الان مثلا اتریوم یه اکوسیستم، بیت کوین یه اکوسیستم، توی خودشون چند تا ارز دیگه دارن. مثل بخوام بگم مثل تون، ارز تون که مال تلگرامه، باتایی که روی تلگرام لانچ میشن معمولا، حالا ارزایی که روی تون لانچ میشن توی اکوسیستم تون هستن، روی شبکه تون هستن. تون دوباره روی بلاکچین، حالا نمیدونم یه مقدار شاید پیچیده‌اش میکنم. حالا در نظر بگیریم که گلرنگ بستر بلاکچینه، فروشگاه‌ها میشن اکوسیستم‌ها. توی هر کدوم از این فروشگاه مثلا کوروش آف میزنه، یه سری جنساش ارزون‌تره، یه سری جنسای خاص میاره، همشون هم مال برند خود گلرنگن دیگه. فروشگاه فامیلی تنوعش بیشتره، حالا شاید یه وقتی آفش کمتر از کوروش باشه. اینا اکوسیستم آدمای خاصی میرن توشون، فامیلی یه سری آدم میرن، کوروش یه سری آدم میرن، اینا میشن اکوسیستم. توشون محصولاتشون میشه همون ارزایی که مثلا روی اون اکوسیستم هست، مثل ارزایی که روی تون هست، تون تلگرام هست، مثل همون همستر و داگز و فلان اینا روی تون لانچ شدن. حالا یه سری ارز هم هستن مثلا روی سولانا لانچ میشن، یه ارزی هستن روی اتریوم لانچ میشن. اینا زیر مجموعه‌های اتریوم در نظر گرفته میشن، روی اون شبکه هم بر بستر بلاکچین. حالا این فروشگاه مثلا بهش میگن فروشگاه زنجیره‌ای دیگه، بلاکچین هم بهش میگن زنجیره بلاک ها، که هر خرید و فروشی که توی این فروشگاه میشه، اگه بخواید در نظر بگیریم مثلا توی کوروش هر چی که خرید و فروش میشه میره توی اکوسیستم کوروش، هر چی که توی فامیلی خرید و فروش میشه میره توی اکوسیستم فامیلی بر بستر بلاکچین، که همش
تجمیع میشه به عنوان بلاک توی بلاکچین، بر بستر گلدرنگ همش تجمیع میشه به عنوان سرمایه هولدینگ گلدرنگ. حالا نمیدونم ساده توضیح دادم یا نه، سعی کردم که قابل لمس باشه دیگه. پس حالا میدونیم که بلاکچین فقط یه مود نیست، یک واژه‌ای نیست، یه چیزی نیستش که اومده باشه بره، یه انقلابه، یه اعتماد و تبادله که دنیای ما رو میتونه تغییر بده از این به بعد. اگه از این ویدیو خوشت اومد ویدیومو لایک کن، من سابسکرایب کن. توی تلگرام و اینستاگرام من سعی میکنم که مثلا ترفنده خیلی خاصی رو مثلا آموزش بدم. سعی میکنم ویدیو یوتیوب هم ساده باشه، قابل درک باشه، که شما فقط زمینه رو داشته باشین که ویدیوهای آینده‌ای که من قراره بذارم دیگه نگردم توضیح بدم که بلاکچین چیه. یا دوست ندارم که مثلا چشم بسته کاری رو انجام بدین، دوست دارم بدونین که دارین چی کار میکنین. واسه همین بلاکچین یکی از مهمترین چیزاییه که اگه دوست داری توی این بازار باشی باید بدونیش. ویدیوهای منو لایک کن، اگه دوست داشتی سابسکرایب کن و توی کامنت این ویدیو به من بگو که دوست داری ویدیوی بعدی من در مورد چی باشه، یا دوست داری تو ویدیوی بعد راجع به چی صحبت کنیم. اینو با من در میون بذارید. مرسی که تا اینجا ویدیو رو نگاه کردین. خداحافظ. Free audio post production by alphonic.com